در مورد خبرهای خیلی مهم صحبت میکنم. اگر شما تا هنوز سرمایه گذاری نکردین یا هم سرمایه گذاری کردین، این ویدیو مخصوص شما هست. چون اگر نفهمین امروز چی کار انجام بدین و بالای کدام ارزها سرمایه گذاری بکنین، شما پول خود را نابود میکنین. اگر شما ویدیو چند روز پیش میدیدین، امروز بالاتر از 30% فایده بوده. و ارز دیگه به نام ENA است. از ریسکش بلندتر است نسبت به ADA و ایتریوم و سولانا، ولی بازم ارز ریسکی است. میتونین که بخرین. اینجا مثلا تا به اینجا چند درصد 240 ارزایی که من چند روز پیش براتون گفتم تمامش پامپ شد، بجز از چند دونه از که اونا هم چنان پامپ میشه. توتال مارکت کپ کریپتو تمام پول داخل ارزهای دیجیتال به 3.84 تریلیون دلار رسیده. یعنی ETH است که دوره قبل بود 3.73 تریلیون بود، ولی فعلا 3.84 تریلیون دلار آمریکایی است. یعنی نشان دهنده روند بازار است. یعنی به این معنی است که ما قیمت‌های ارزهای دیجیتال بالا و بالاتر می‌بینیم، خصوصا ایتریوم و خصوصا آلت کوین ها را، چون بیت کوین در یک محدوده رسیده که فعلا رنج میزنه و اگر هم سعودی شود نمیشه به اندازه ایتریوم زیادتر رشد میکنه و اگر ایتریوم رشد بکنه آلت کوین ها رشد میکنه. و امروز در مورد آلت کوین ها صحبت میکنیم که پتانسیل رشد داره و اگر شما امروز بالاش سرمایه گذاری بکنین شما را پولدار میتونه بسازه. شما اگر بیت کوین ببینین فعلا تا این فریم روزانه اگر ببینیم فقط رنج داره. تا این فریم 4 ساعته بسازیم رنج است. اینجا سقف معاملاتی و کف معاملاتی برای خود ساخته است. اینجا کف است و اینجا هم میتونیم برش دو سقف معاملاتی بگیریم. یعنی که اگر بیت کوین بخواد که داخل این محدوده بازی بکنه رنج بزنه به نفع ایتریوم است و ایتریوم پامپ میشه زیادتر و همچنان لیکویدیشن زیاده برای ایتریوم وجود داره که اگر قیمت ایتریوم بالاتر از 4000 دلار آمریکایی شود به میلیاردها دلار لیکوید میشه. پس بازار مثل ویدیوهای قبل که برای شما گفتم بازار به طرف لیکویدیتی یا نقدینگی روان است. وقتی ببینن که تریدرهای حریص وقت شورت گرفتن و اونا لیکوید میشه، صرافی‌های ارز دیجیتال و نهنگا میخواد که اونا را استاپایشون بزنن و پولا را به جیب خودشون بیاره. و از این خاطر خیلی مهم است که باید بفهمید نقدینگی به کدام طرف روان است. و همچنان بیت کوین یک ماده رنج برای خود ساخته که بین قیمت 1,16,000 و قیمت 1,22,000 رنج داره است و اینجا هم نقدینگی وجود داره و پایین هم نقدینگی وجود داره که ما بین قیمت 1,15,000 و 1,14,000 گپ سیمی داریم که خیلی زیاد احتمال میره که اینجا بسته شوه. این منطقه که برای شما گرفتیم برای ما موقع خوب خرید باشه تا اینکه ما ارزها را خوبتر و ارزانتر بخریم، خصوصا بیت کوین. اگر شما عاشق بیت کوین هستین قیمتایی که برای بیت کوین خوب است بخرین 1,14,000 است و همچنان پایینتر از 1,14,000 میتونه که بیاید قیمتای 1,12,000 1,10,000 حتی 1,07,000 بیاید و بعد شروع کنن روند سعودی خود ادامه بده. و این هم روند بیت کوین است. ولی برای ما کدام جالب است؟ حالا ببینید من چرا میگم بیت کوین و ایتریوم 3.5% رشد کرده، 109 دلار رشد کرده هر واحد ایتریوم، در حالی که بازار سیمی بیت کوین 1.45% هم نزولی بوده و بازار فعلیش که داخل ارزهای دیجیتال داخل صرافی ارزهای دیجیتال است 0.03% سعودی بوده، در حالی که ایتریوم 3% رشد نشان میده و قیمت ایتریوم به 3,700 دلار آمریکایی رسیده. و می ایتریومی است که ما چند روز پیش در موردش صحبت میکنم و اگر گپای سیمی ایتریوم ببینیم کمک مرا شوکه کننده میسازه و میتونه قیمت سقف رو با پایین، ولی امیدوار هستم که همه ما و شما حسابی فایده بگیریم، حسابی سود بکنیم. فعلا قیمت بازار سیمی 3528 بسته شده بازار سیمی آمریکا و قیمت فعلا 3700 است. یعنی اینجا است قیمت. اگر فردا بازار باز شود به این گپ قیمتی می داشته باشیم. اگر قیمت به هر نوع بتونه بیای بالا میتونه که در پیش رو بیای اینجا این گپ معاملاتی که اینجا باز میشه را مکمل بسته کنه یا این که حتی بیای پوینتر و این گپای معاملاتی اینجا را هم بسته بکنه و روند سعودی خود ادامه بده. گپای معاملاتی برای ما فرصت خرید است. اگر جنگ میشه، اگر کدام حرف میشه، کدام دولت می کریپتو را بند میکنه، کدام گپ اگر میشه خبر بد میاد، بفهمین که خبر تا کجا میتونه پایین ببره ارزه. مثلا اولین جای اینجا می باشه، دومین جای اینجا می باشه که ایتریوم پایین ببره و وقتی گپای معاملاتی بسته میشه قیمت باز دوباره رشد میکنه. و حالا مثلا اگه ایتریوم میبینیم شاید قیمت ایتریوم چند روز پیش رو شما 4,000 دلار آمریکایی ببینید به خاطر که اینجا نقدینگی وجود داره و اگر هم 4,000 دلار آمریکایی شب می قیمت پایینتر. از همون خاطر در ویدیوهای قبلی همیشه وقت زبان من موی کشید برای شما گفتم که عزیزایم از استراتژی DCA استفاده بکنید. استراتژی DCA چی فایده برای شما داره؟ استراتژی DCA برای شما یا دلار کاست اوریج فایده میکنه که شما ایتریوم که اینجا بود ببین الان براتون بگم ایتریوم قیمتش بود 2800 یا 2900 دلار آمریکایی. شما یک قسمت یک پله اینجا خریده بودین
یک پله مثلا یک هفته بعدش اینجا خریدین، یک پله دیگه هم در یک کف خریدین، شما 3 موقعیت خریدین. یعنی این از اینجا نقص هستین، اینجا نقص هستین، اینجا وقتی خریدین قیمت بالا رفته، اینجا در فایده هستین. پس وقتی شما از اینجا در این به فایده میرین، این قیمتی که اینجا خریدین هر دوش مساوی میشه و پیسه شما سر به سر میشه و قیمت وقتی ما اینجا میرسه شما از عرصه پوزیشن سر به سر میشه و از اینجا قیمت وقتی شروع میکنه رو بالا رفتن شما در فایده میرین. ولی اگر شما کل پول خود اینجا بخرین و قیمت بیاد پایین، اولا خب میتونین اینجا میرین سودا میکنین که اشتباه است و بعد قیمت وقتی رشد میکنه تا زمانی که پس منطقه خرید شما بیاد شما دیگه سود نمیکنین، دیگه فایده از بازار نمیبرین و این قدر به نظر من اسمارت یا هوشمندانه نیست که ما قسم سرمایه گذاری بکنیم. پس برای شما بازم میگم اگر شما عاشق اتریوم و نمیفهم ارزهای دیجیتال و بیت کوین یا هستین، همیشه وقت از دیسی استفاده کنین. پیسه‌تون چند تقسیم میکنین، مثلا یک تقسیم در قیمتی که فعلی از میخرین، قیمت یک هفته بعد میای پایین 3000 میشه، باز یک قسمت از پولتون میخرین، قیمت میای 5000 2800 میشه، یک قسمت دیگه پول خودت میخرین. یعنی شما 3 جای 4 جای شما خریدین، قیمت میای پایین اینجا، پس دوباره وقتی شروع میکنه رو بالا نصف وقت اینجا میرسه قیمت شما در فایده میرین. چرا؟ به خاطر که شما اوریج گرفتین یا میانگین گرفتین. میانگین به شما این فایده رو میکنه. مثلا به خاطر به کسایی که تا هنوز ارزهای دیجیتال نمیفهمن، تریدینگ نمیفهمن، خرید و فروش نمیفهمن، من دی سی رو برای شما پیشنهاد میکنم که هر هفته یک پول رو بخرین یا هر ماه. مثلا شما کار میکنین در یک جای ماهوار عاید دارین، شما پول ماهیانه تون مثلا $100 $200 رو داخل کریپتو بیارین و این قسمی سرمایه گذاری به 2 سال 3 سال انجام بدین. ما ویدیو هم ساختیم در مورد ازی که شما چگونه میتونید میلیونر شوین با فقط $100 $50 ماهانه وارد ارزهای دیجیتال بکنین. شما این را از مغز و از فکرتون دور بکنین که شما باید منتظر باشین $10,000 $5,000 آمریکایی پیدا بکنین، با تمام پول یک دفعه برین وارد مارکت بکنین. این قسمی شما فایده هیچ وقت نمیکنین. این استمرار است که هر ماه یک پول را وارد بکنی، مثل که شما کار میکنین هر ماه برای شما پول میده، نه اینکه مثلا من 10 سال کار بکو باز من بر تو یک دم کل پولت میتونم، چون زندگی کردن نمیتونی. و همین قسم آساسا باید سرمایه گذاری بکنی و هر ماه متداوم این کار انجام بدی تا که بتونی سرمایه گذار خوب باشی و از گینای مارکت همیشه وقت بهره مند شوی. بریم خبرهای دیگه رو ببینیم. پرحرفی زیاد نمیکنم، مگان وقت گرمم زیاد گپ میزنم، ولی خدا شاید است که همگیش به درد شما میخوره. یه حرفایی که میزنم هر کس هم براتون نمیزنه. بالانس اتریوم داخل مارکت اگه ببینیم 30 روز گذشته قنق آخرش میبینیم در آخر 1.15 میلیون در 3 روز گذشته داخل صرافی‌ها شده، در 7 روز گذشته 6,93,000 و در 24 روز گذشته 86,000 دانه منفی خورده و قیمت بازم بالا رفته است. اگر روانش ببینین از اینجا تا اینجا نشیب رو پایین روان است و اینجا مثلا برای من خیلی اتریوم از 15 میلیون یک دفعه به 3 لک دانه رسیده، پس دوباره 15 میلیون دیگه وارد شده. نفهم که چی نمک تراکنش بوده، مرا بخی میترسونه قسم واکنش های نهنگا و بزرگای بزرگ به یک قسم کارا میتونه، یا این که یک باگ وبسایت ها یا شاید باشه API یا چیزا باشه، نمیفهم. حتما چنل خودتون سابسکرایب داشته باشین اگر دوست دارین که خبرهای جدید در مورد ارزهای دیجیتال و ارزهای جدیدی که داخل بایننس یا اگر میخواین که بفهمین حتما داخل توییتر ما شوین و یا یوتیوب ما را داشته باشین فالو. و اینجا هم اگر ارز جدیدی به نام ارا آماده رسیده در بایننس و کسایی که بی ان بی را هولد کردن در بخش ارن گذاشتن برای شما مثلا یک قسمت از ارز برای شما رایگان میده. و ارزهای جدیدی که داخل بایننس می از خود یک استراتژی خاص خود داره، وقتی داخل مارکت می عمود دقیقاً نمیخرین، میبینین که خوب صحیح بفته بعدش دوباره میخرین. این قسمی میتونین جذاب روز 10% 15% یا سود یا زیان برای خود بگیرین. و یه ارز جدیدی است اگر شما ارزهای خود مثل بی ان بی قلف بکنین داخل بایننس ارن، بایننس سیمپل ارن و سرمایه گذاری کرده باشین، احتمالش زیاد است که توکن دریافت کرده باشین. مثلا برای من پول کم رو اونجا ماندم، شما میتونین پول زیاد را بانین و این قسمی هم بی ان بی یک اسید خوب است و هم وقت بگذارین برای شما به شکل رایگان ارز ارا یا مثلا هر ارز دیگه که باشه برای شما میاد. مثلا چند روز پیش ارز دیگه به نام LA بود که ما در موردش ویدیو ساختم برای شما و فعلا ارز ارا هست که شما میتونین برین و منتظرش باشین تا اینکه لانچ شه و بعدش برین بالاش ترید بکنین. آلت کوین سیزن 51 چند وقت پیش یادتون است من وقت برای شما ویدیو را ماندم که آلت کوین سیزن زمان باید برین از ارزهای واره به زمانی که اینجا هست. فعلا در نصف قرار داریم، چند وقت دیگه هم در نصف آمده و از نصف پس دوباره رو پایین آمده. حالا تا ریسک نکنی و جایی هم نمیرسی نه و اینجا باید ریسک بکنی و اینجا هم جای بد نیست، میتونه قیمت زیادتر بالا بره. حالا اینجا شاید ما یک ماه دو ماه دیگه هم اینجا بریم برین بزنیم، ولی بدون شک که ما دوباره آلت کوین سیزن میبینیم و ارزهای دیجیتال آلت کوین خود تمامش رشد میکنه و امروز روزی است که شما زیادتر البته خود میکار میکنم زیادتر از اینکه برم بالای بیت کوین فوکس بکنم آساسا یک چیز پول خرید برم داخل آلت کوین ها ریسک پول من بالا میبرم تا اینکه عاید بیشتر کنه، چون منطقی است پول زیاد فعلا داخل بیت کوین است. بیت کوین مارکت کپش خیلی بالا رفته و آلت کوین سیزن هم که در یک ماه یا شاید در یک هفته پیش شروع یا شاید در 4 و 5 روز دیگه شروع شود و قیمت های آلت کوین ها هی رشد بکنه و تو
سود بیشتر یا فایده بیشتر میگیری زمانی که یک قسم سرمایه گذاری بکنی. و اگه شاخص بیا رو بالا اینجا برسه 83 یا از 75 و بالا برسه، مناطقی هست که باید ما از ارزهای دیجیتال خصوصا از آلت کوین ها کمک دوری بکنیم و به این طرف بیت کوین، که چون بیت کوین وقت نوبتش میرسه و بیت کوین رشد میکنه. اگر ETF اتریوم ببینیم توسط بلاک راک اولا که بود 50 میلیون 60 میلیون نهایتش 100 میلیون میخرید، ولی بعد از تاریخ 9 جولای بلاک راک 158 میلیون 300 میلیون از 100 میلیون بالا رفته، 499 میلیون دلار، 546 میلیون دلار، 394 میلیون دلار اتریوم خریدار است و یک رنگ خریدار است، هم اتریوم هم بیت کوین خریدار است. ETF های بیت کوین ببینیم که چه حالت از چه وضعیت است. هر روز 700 میلیون 400 میلیون 900 میلیون 400 میلیون 496 497 763 میلیون دلار هر روز بیت کوین خریدار است. نمیفهم که بیت کوین چی میکنه. در جای خواندم دیدیم که میگن که ما 40% بیت کوین هم میخوای امریکا بگیره پیش خود نگاه کنه تا یک قدرت داشته باشه. پس شما هم یک سهم پیش خود بگیرین و نگهداری بکنین یک چیزی بیت کوین پیش خود، به خاطر کنا رقم جمع‌آوری دارن که مثلا دیوانه کننده است و شما هم یک سهم بگیرین. اگر شما مثل بلک راک میخواین که سرمایه گذاری شروع بکنین و همون قسمی که اینا فایده میگیرن و همون قسم ما و شما هم فایده بگیرین و تا بال صرافی ارزهای دیجیتال نداری، میتونی از صرافی بایننس استفاده بکنی. اینی کیو آر کدش هست و همچنان در دسکریپشن لینکش وجود داره، برین ثبت نام بکنین. بعدش با پاسپورت افغانی و یا هم تذکره افغانی الکترونیکی میتونین اعراض هویت بکنین و بعدش شروع بکنین ارزهای دیجیتال تریدش. اگر شما در اروپا هستین با صرافی بایننس میتونین به شکل بسیار ساده داخل بانک‌هایتون پول ارسال بکنین و یا هم برعکسش. و اگر دنبال ترید داخل فیوچرز اینا هستین میتونین در داخل صرافی کیسکس و میکسی ثبت نام بکنین. لینک از اونم در دسکریپشن هست، میتونین که ثبت نام کنین. اونجا بدون اعراض هویت شما میتونین که ترید بکنین ارزهای دیجیتال و لورج بگیرین تا 30 تا بیت کوین داخل صرافی کیسه. شما میتونین که ویدرا داشته باشین بدون اعراض هویت. کسایی که متوجه اعراض هویت میشن و میفهمن که چقدر مهم است، برای شما پیشنهاد میشه که داخل صرافی کیسه ترید بکنین، نه دیگه صرافی ها. و لیکویدیشن اتمام و اگر ببینیم قیمت اتریوم، اگر قیمت اتریوم بیاد بالا به قیمت مثلا 3700 3800 برسه، ببینن اینجا 2.58 میلیون 2.89 میلیون 2.53 ببخشید میلیون میلیارد 2.05 میلیارد 2.13 میلیارد 1.79 میلیارد 1.67 کلش فقط از 1 میلیاردش کم نیست و قیمتش فقط قیمت 3800 برسه. اگر هم قیمت پایین بیاد که من در موردش صحبت کنم گپای معاملاتی رو ببینید، اینجا 5 میلیارد 4 میلیارد 5 میلیارد 4 میلیارد 3 میلیارد 20 30 میلیارد دلار اینجا وجود داره که لیکوید شود. به نظر من که بازار اگر واکنش نشون بده و قیمت به پایین بیاد، قیمت‌های 2800 2900 که من چند دقیقه پیش داخل ویدیو براتون گفتم، این مناطق خوب خرید به خاطر چی است؟ به خاطر اتریوم است. اگر بازار پایین میاد و ما شما اینجا خرید میکنیم، دقیقاً جای وارد بازار میشن، جایی که همه مردم استاپ لاس میخورن و تریدرایی که اینجا لانگ گرفتن نفروختن اینجا کلش لیکوید میشه و پول پیش کی میره؟ پیش کسایی که اینجا میرن میخرن، نه کسایی که میفروشن. و همون قسم لیکویدیتی رو ببینید، هر زمانی که لیکویدیتی زیاد شده میره بازار به اون طرف روانه. مثلا اینجا قیمت پایین بوده، لیکویدیتی اینجا بوده، قیمت رفته بالا، لیکویدیتی رو زده و فعلا لیکویدیتی هم پایین وجود داره هم بالا وجود داره، یعنی دو طرفه رو میخوان لیکوید بکنن. و به نظر من منطقی است که برای اتریوم سرمایه گذاری بکنیم، نه تمام پولایتون یک پول کم را و یا هم که سیو سود بکنین. اگر شما یک کمتر از $2000 آمریکایی خریدین، برای شما تبریک میگم، خیلی هم زیاد فایده گرفتین و خوش میشم که اگر از ویدیو ما استفاده کرده باشین و یک کامنت بنویسین که آیا از ارزایی گفتیم شما خریدین و در سود هستین نیستین. از 10 ارز که ما برای شما معرفی میکنیم 6 دانه 7 دانه از حتما پامپ میشه و همه فایده میکنه، 3 4 دانه از هم که نمیشه. ما هم که دعوای خدایی ندارم که همه حرفایی که من میزنم کلش باید به واقعیت تبدیل شه، به قسم نیست. تشکر از اینکه هستین، تشکر از اینکه ما را حمایت میکنین. یک جان سپاس. الله حافظ، نگهدار همه شما.